الله سبحان الله الله حمدا لله الله سبحان الله الله حمدا لله الله سبحان الله الله حمدا لله الله سبحان الله الله حمدا لله. با تقدیم صلوات به پیشگاه سید رسولان و خاتم پیامبران و اهل بیت عصمت و طاهر ایشان و عرض سلام و تقدیم احترام خدمت یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی، عید سید فطر به همه شما مؤمنان که یک ماه روزداری را پشت سر گذاشتید و با سربلندی قدم گذاشتید به اول شوال، عید سعید فطر، عید بندگی را خدمت همه شما تبریک میگم. برای همه تون آرزوی نیک میکنم. امیدوارم همو قسمی که سعی کردین در تن خودتان و اولادایتان کالای نو بتین، دلتان هم انشالله که نو شده باشه، شاد شده باشه و در دو سه روز تعطیلات عید که هست یک مقداری از حجم مشکلات و روزمرگی ها فاصله بگیریم و یک مقداری به خودمون بیاییم و از این عید بهترین استفاده را بکنیم و بهترین لذت را ببریم. ما به مناسبت امروز موضوع را انتخاب کردیم درباره عید سعید فطر از منظر کلام معصومین، یعنی روایات. به همین خاطر در خدمت کارشناس محترم هستیم، جناب حجت الاسلام و المسلمین روحانی که در برنامه های گذشته چهره آشنایی هست، در خدمت ایشان بودیم و امروز ایشان لطف کردند و به استودیوی برنامه به وقت بیداری تشریف آوردند تا ما و شما از زبان ایشان استفاده بشنویم و بهره‌مند شویم از کلام معصوم. سلام علیکم جناب استاد روحانی، تبریک میگم، انشالله که روزه و نمازهای شما قبول باشه، عید شما مبارک باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم عرض سلام دارم خدمت شما و همچنین بینندگان محترم برنامه و عید سعید فطر رو هم خدمت همه تبریک عرض میکنم. آرزو دارم که انشالله خدای متعال این پاکی که در اثر روزداری در ما و شما ایجاد شده در طی سال هم بره ما این پاکی و طهارت رو انشالله نگه بداره. انشالله همین قسمت است. جناب استاد روحانی، خدا انشالله که با ما و شما باز هم توفیق درک ماه رمضان و روزداری رو بیته و باز هم توفیق درک عید فطر و عید بندگی در سالهای آینده رو بیته. وقتی که انسان بعد از یک ماه روزداری وارد عید فطر میشه، یه حسی بسیار خوبی به آدم دست میده و این عید واقعا عید بندگی است، یعنی آدم شکرگزاری باشه که یک ماه به صورت ویژه یک فرصتی برای انسان ایجاد شد و ما مهمان ویژه خداوند متعال بودیم و والیم که عید فطر شده، باز هم یک روز ویژه و عید ویژه هست برای مؤمنان و روزداران. چی بهتر که در این روز ما بیاییم درباره خود همین روز صحبت کنیم، ولی اون هم نه صحبت معمولی که از زبان شما کلام گوهربار معصومین بشنویم که درباره عید اونها چی نگاهی داشتن، چی فرمودن. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. عرض کنم که خود عید به معنای رجوع و بازگشته، ای که انسان بعد از یک ماه که به میهمانی الهی پا گذاشته، به ضیافت الهی قدم گذاشته، بله، و توریسته در این یک ماه خود رو به خدا نزدیکتر کنه. او چیزی که بین او و خدا حائل بوده، حجاب بوده، فاصل بوده، بله، در اثر روزداری، انس با قرآن، شب زنده داری، درک سحر، بله، همه اینها رو انسان از خود دور کنه و نتیجه و راهاورد مبارکی هم اینه که انسان باز دوباره به اون پاکی، صفا و خلوصی که اول دیشته انسان بر میگرده و یک بازگشت مجددی به اون پاکی خود داره. لذا میشه عید. عید انسان اون زمانیه که انسان بتونه به اون پاکی اول برگرده، اون فطرت پاک الهی که خدا فرمود فطرت الله التي فطر الناس علیها
لا تبدیل لخلق الله، همه انسان ها وقتی که متولد میشن پاکن، طاهرن. اما بعد از این که در این خاکدان طبیعت قرار میگیرن، وارد در مسیر زندگی میشن، روزمرگی ها گاهی متاسفانه انسان رو از اون پاکی، از اون خلوص، از اون صفا دور میکنه. پاک دیشتن به ضیافت الهی در شهر مبارک رمضان تونسته است انشالله کم بکم ما رو به همون حالت اولیه برگردانه. لذا بعد از این که 30 روز ما مهمان خاص و ویژه خدا بودیم در ماه ضیافت رمضان، امروز که خب رمضان تمام شده است و عید رمضان به تعبیری آمده، انسان احساس میکنه باز به قله های پاکی و طهارت مجددن دست پیدا کرده. در نتیجه یک ماه روزه داری. بله، در نتیجه روزه داری انسان به این پاکی دست پیدا کرده. لذا به خاطر که ما به اون صفا و جلای باطن دوباره دست پیدا کرده، ما اسم رو میگذاریم عید. لذا میگیم عید فطر، که در روایات توصیه های فراوانی هم شده. نکنین در خصوص عیدهایی که ما داریم، مثلا عیدی داریم به اسم عید قربان که انشالله بله. اگر زندگی باشه حدود 2 ماه آینده باز ما این عید رو هم تجلیل میکنیم. بله، 2 ماه و 10 روز دیگه. بله تقریبا. این عید خدمت شما عرض کنیم، میفرماین عید توحیده، عید قربان. عید قربان بله. بله. چرا؟ چون درون مایه های توحید و خداپرستی در او یک مقداری برجسته تر دیده میشه. درسته. انسان هر چه که غیر خدا هست رو میایه ذبح میکنه، قربان میکنه. مثل حضرت ابراهیم بله. هر چه غیر خدا بود رو از کشور و اقلیم وجود خود خود دور کرد. اسماعیل فرزندی و تسلیم محض خدا و فرمان خدا شد و به تعبیر قرآن فلما اسلما و تله للجبین، هر چی که دیشت رو حضرت ابراهیم کنار گذاشت و تنها این ظرف وجودی و پر شده بود از خدا، یعنی خودیت ها رو کنار گذاشت و تمام پیمانه وجودی رو از خدا پر شد. این میشه عید توحید، عیدی که انسان بیشتر سعی میکنه خدا رو ببینه، لطف خدا رو ببینه. بله. مظاهر شکوه و جلال و جمال الهی بیشتر به چشم آدم میایه. عیدی داریم به نام عید قدیر. بله. عید قدیر رو میشه باید بگیم، ما بگیم جشن راهنماشناسیه. حالا این راهنماشناسی چه در قالب خود پیغمبر باشه، چه هم در قالب اوصیاء معصومین همین پیغمبر که یکی پس از دیگری آمدن و هدایت مردم رو بر عهده گرفتن. پیوندی بین ما و راهنماشناسی ایجاد میکنه، بین ما و پیغمبر، بین ما و ولی خدا. او کسانی که اگر انسان بخواهد مسیر کمال رو به پیماید، بدون اونها نمیشه که طی این مرحله بی همراهی خضر مکن. ظلمات است، بترس از خطر گمراهی. و عید فطر رو که امروز در رو به سر میبریم رو میشه یک شکلی انسان بیایه ارتباط بدهد با مقوله معاد و رستاخیز عظیمی که در پس این جهان در انتظار همه ما و شما هست. عجب. از این جهت که خب ما مردم در زندگی دنیا داریم زندگی میکنیم دیگه، اما یک زمانی پرونده ظاهری عمر انسان بسته میشه، او رو دفن میکنن، زیر خاک جای میگیره، اما این به معنای نابود شدن و معدوم شدن نیه. گفت فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر، غروب شمس و قمر را چرا زیان باشد؟ کدام دانه فرو رفت در زمین که نرست؟ چرا به دانه انسان این گمان باشد؟ میگه هر بذری، هر دانه مستعدی وقتی که زیر خاک کاشته میشه، بعد از چند وقتی دل خاک رو میشکافه و از دل زمین سر میزنه. میگه انسان هم همین رقمه. این بذر وجود ما بعد از این که ما از دنیا رفتم، ما رو کفن میکنن، خاک میکنن، یک زمان هم به اذن و اراده الهی و اذا القبور بعثرت، قبرها شکافته میشه، این انسان از دل خاک بیدار میشه. بیدار میشه و بیرون میشه. منها خلقناکم و فیها نخرجکم و منها نخرجکم تارتن اخرى. دیار از دل زمین آدم
بیدار میشه. بله. این بس، این برانگیختن، این رستاخیز عظیمی که میایه ایجاد میشه در کنار خو یک مسائل بنیادینی داره که وقتی انسان عید فطر رو میایه مد نظر میگیره، عید فطر گره خورده است به بحث معاد و رستاخیز و قیامت رو داره در ذهن انسان هی برجسته میکنه. چه شباهتی هست جناب استاد بین عید فطر و رستاخیز و معاد؟ اولین وجه شباهت رو میشه به این شکل ما بیاییم به تصویر بکشیم که خب ناکنن انسان ها بعد از این که مبعوث شدن از دل خاک بیدار شدند و یک زندگی جدیدی دارن پای ریزی میکنن، خب حتما اینها حسابی هست، کتابی هست. بله. نه حساب کتاب میکنن طبق قرآن دیگه، وعده قرآن. بله. وعده های قطعی و مسلمه که همه ما طبق همین وعده ها زندگی کردیم، باید یک حساب و کتاب باشه و بعد از این حساب و کتاب نظام پاداش و تقدیر و عقاب و مؤاخذه هم حتما حتما مد نظر باید گرفته بشه. حساب کتاب میمانا میشه. اصلا خلقت بی حکمته. گاه خدای متعال در قرآن همین مسئله میای ذکر میکنه، میگه افحسبتم انکم خلقنا انما خلقناکم عبسا و انکم الینا لا ترجعون. شما فکر کردیم این خلقت، این آفرینش، خدا کوهی خلق کنه، دریایی بیافریند، آسمانی باشه، زمینی باشه و توی انسان خلق شده یه دست لطف خدا باشید، اینها رو خدا بدون هیچ هدفی خلق کرده و بعد میگه و انکم الینا لا ترجعون و شما به سوی ما بر نمیگردید. ای که شما بر میگردید به سوی خدا، الا الله تسیر الامور میشه، ای که ما ز بالاییم و بالا میرویم، ای خودی میتونه زندگی انسان رو نوعی جهدهی کنه. با. حکمت یعنی همین مسئله. درست. خب بعد از این که انسان ها در پیشگاه الهی می ایستن، خب بعد ما یک اصل مهم می داریم به نام حساب و کتاب. در قرآن هست، در روایات هم بیشتر پرداخته شده که عده ای هستن حساب کتاب اینو آنقدر سخته که آرزو میکنن که هر چه زودتر همون جهنمی که خدا وعده داده، همون جهنم بر اینو برسه، اینو این حساب و کتاب رو نبینن. حاسبناها حسابا شدیدا، یک حساب سخت و شدید خدا از چنین افرادی میایه میکشه. یک ادم هستن حاسبناها حسابا یسیرا، خیلی آسون، شطور دیدی ندیدی است، خدا با اینها این رقم حساب میکنه. ادهی هستن قرآن میگه یدخلون الجنت بغیر حساب، بدون که حساب و کتاب بشه اینها وارد جهنم، وارد بهشت میشن. البته حساب هست. بله. حساب هست، اما چون آنقدر به سهولت گذشته، آنقدر پروندهشون چنان پاک است که تکلیفشون مشخصه. بله. نکنین گاه هست خدا انشالله همه مریضان هم شفا بده، اینا هم که گاه در سطح شهر دیده میشه که بیمار هستن. بله. اعتیاد دارن، نیاز به آزمایش نیه، تا ببینی میفهمی که این عملی هست. معتاده. از کجا فهمیدین که این معتاده؟ قرآن میگه یوم یعرف المجرمون بسیما هم، از چهره و معلومه، از این قد خمیدی و از این رنگ دهن پریده و... بله، دهن هیچ دندان نداره، خب معلومه که متاسفانه بیماره، عملی هست. حالا فردای قیامت هم همین رقمه. خدای متعال میگه او کسانی که اهل ایمان بودن، نورهم یسعا بین ایدیهم و به ایمانهم، نورانی هم. خود همین نورانی بودن حکایت از این میکنه که اینها بهشتی هن. و یک عده ای هم که متاسفانه زندگی رو بر پایه نفاق استوار کرده بودن. بله. منافقانه زیست کرده بودن و بدتر گرفتار کفر عملی در زندگی و کفر اعتقادی در زندگی بودن، اینها هم تاریک باطنانی هستن که غیر نار و قهر و غضب الهی چی بر اینا نمیتونه آدم وعده بده. خب حالا ناکنه. بله. اینجا هم همین رقمه، حساب و کتابی هست و بعد از این حساب و کتاب مردم میتونن مشاهده کنن که یک عده به پاداش میرسن، یک عده هم مؤاخذه میشن، یک در خدای متعال از اونها تقدیر میکنه. درست. سنجز شاکرین، از تمام انسان‌های شکرگزار خدا فردای قیامت تشکر میکنه.
بسیار سپاسگزار هستیم جناب استاد، اگر اجازه بدهید که یک وقفه بگیریم و باز برمیگردیم ادامه گفتگو خدمت شما. خواهش. دعوت میکنم به تماشای میان برنامه. ربي سبحانك ربي كل شما روز اگرتون یک روز نمیس نکنم. الحمدلله تا حال فعلا توانستیم بگیریم روزه را. کل روزه روز اگرتون ان شاء الله. اول عید مبارک بر پدر خود، بر بعد از او مادر جان خود، بعد از او برادرای خود و بعد از او کاکای خود، ماما و عمه و دیگر اقوام. اول این عید مبارکی را خود این پدر شدیم، حال دیگر به حساب ریسپه چیدیم، مادر پدر وفاد است. اگر نه اول این عید مبارکی باید برای پدر مادر باشد. دوم که حالی مد نظر گرفتیم از همین قومی کسی که مرده دار است باید پیش از او بریم، اولین عید برای زو تبریک بگیم. دوم برای بزرگ فامیل. اولین عید مبارکی را برای مادر جان و پدر جان. فإذا الدنيا صفا والرضا يغمر قلبي وشفائي وتناجيني السماء. خوش دارم به نام خوش قومی که اقوام یک دیگر را میبینن با هم صحبت میشن، چون قوم هستیم و یک دیگر را میخواییم ببینیم و راز صحبت و گفای دیگر و دیدی خانه کاکا جان میرم 500 الی 1000 مرم. باید کسایی که یک ذره وضع مالی و اقتصادشان خوبتر است، کده کسایی که یک ذره وضعشان خوبتر نیست دستشان را بگیره و در یکان چیزی برشان کمک کنن، هم در افطاری و هم در عید. یک درسی که از ماه مبارک رمضان گرفتیم به رمضان ماه خودسازی، یک فرصت طلایی است که در طول سال یک ماهش روزه است و 11 ماهش ما به خوردن و آشامیدن مصروف. یک فرصت طلایی که هر دفعه نصیب انسان نمیشه، اونم در طول هر سال یک دفعه بود. ماه خودسازی است، یعنی ما غیر رمضان هم باید در فکر مردم غریب باشیم، تنها نباشه که در فکر در وقت رمضان در فکر مردم غریب باشیم، یعنی بعد از رمضان هم باید در فکر مردم غریب باشیم، بعد از رمضان هم باید رفتار اخلاقی ما درست باشه، بعد از رمضان هم باید ما سر نفس خود حاکم باشیم، بعد از رمضان هم ما باید کارهای خوب کنیم، این نباشه که تنها در رمضان ما کار کنیم، بعد از رمضان هم باید همینطور انسان خوب باشیم، یعنی ما خدا کنه که ما را اصلاح کرده باشد تا برای دائم همیشه، یعنی نباشه فقط برای یک ما باشه کارهای خوب ما، بعد از رمضان هم همیشه هم تو تا آخر زندگی را همیشه هم تو کارهای خوب کنیم. رمضان رفت ولی کاش صفایش نرود، سحر و جوشن و قرآن و دعایش نروند، کاش که پر شده باشد دلم از نور سحر، همراه روزه و افطار ثوابش نروند. عید سعید فطر مبارک. خب امیدوارم که نماز عید که خواندید قبول باشه و از خدا میخواهیم که او روز برسانه که حجتش آخرین بازماندهش ظهور کنه و ما توفیق برگزاری نماز عید در پشت سر حضرت داشته باشیم. انشالله که برای تعجیل در ظهور امام زمان هم دعا کرده باشیم در این نماز عیدمون و همینطور در ادامه عید ایام خاص هست و دعا انشالله به استجابت نزدیکتر. اجازه بدید برگردیم خدمت کارشناس محترم و ادامه گفتگو. بله جناب، عرض کردم که استاد، در روایات آمدن بین عید فطر و همچنین اون قیامت و رستاخیز عظیم مقایسه شده، بله مقایسه کردن و نقاط مشترکی رو بین هر دو تا پدیده دیدن. بله، از جمله اینه که خب مردم مورد محاسبه قرار میگیرن و بعد از محاسبه یا عذاب هست و یا هم پاداش هست. چیزی که انسان احساس میکنه امروز هم همین رقمه، او کسی که یک ماه آمد سر سفره بندگی نشست، یک ماه این خطاب و دستور الهی که یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، فهمید که خدا اراده کرده که باید روزه بگیریم ما.
اگرچه که شرایط یک مقدار سخته، اگرچه که گاه برخ از محرومیت ها سفره‌های زندگی مردم رو کوتاه کرده، بله، و خیلی از امکانات در زندگی ها دیده نمیشه، هوا ای بسا گرم باشه، کار نا سخت باشه، اما چون خدا گفت و پیغمبریم این دستور خدا رو به ما رساند، گفتن خدایا هر چی آن خسرو کند شیرین بود، چون تو گفتی چشم روزم میگیرم. خب طبق معیارهای دینی آمد دهن رو بست و هیچی نخورد و امروز دیگه احساس میکنه که به خدا نزدیک شده. گفت این دهان بستی، دهانی باز شد، تا خورنده لقمه های راز شد. اگر انسان طبق همون دستورات دین حقیقتا روزه دار باشه، اونم نه که تنها سهمی و از روزه داری گرسنگی و تشنگی باشه، بلکه حقیقتا چشم انسان روزه داشته باشه، اعضاء بدن انسان همه و همه روزه دار باشن، امروز احساس میکنه که یک جزای خیلی به او رسیده. خصوصا ناکنن ما در روایات داریم که خدای متعال کارهای خیر رو پاداش میده دیگه، نه؟ بله. انا لا نزیع اجر من احسن عمل، هر کسی که کار خیری بکنه خدا بره یک پاداش میده. اما وقتی که نوبت پاداش روزه دار میشه، خدا میفهمد از صوم لی، بله، روزه از خودم بوده، من دستور دادم که تو روزه بگیری و انا اجزابه، این رو دو رقم کندن، و انا عجزی به، ما خود ما پاداشر میدم، و برخی از اهل دقت فرمودن و انا اجزابه و ما خودم پاداش روزدار هستم، یعنی ما پاداشر نمیدم بلکه خود خدا پاداش روزدار است. این چقدر میتونه سرور و بهجت در وجود انسان ایجاد کنه و چقدر آدم رو کمک میکنه به خاطری که بتونه روزداری کنه. اگر این روایت رو قبل از رمضان برم و میخوندن، خیلی راحت روزدارتر بودم، بهتر روزه میگرفتم. بله. خب انسانی که یک ماه روزه داری کرده، امروز احساس میکنه که به خدا نزدیک شده و قربی بین او و خدا در اثر عباداتی که در ماه مبارک رمضان انجام داده ایجاد شده. این همون پاداشیه که خدا بری و وعده داده شده. و از طرف که نیکوکاران در او دنیا هم به پاداششون میرسه. بله. بله. از اون طرف یک عده‌ای هم خطاب الهی شنیدن، این دستور دینی به اونها رسیده شد، بله، اما متاسفانه از سر استهزاء نگاه میکردن به روزه و روزه دار و روزه داری، روزه نمیگرفتن، وای که هیچ عذری هم نداشتن، نه بیمار بودن نه مشکل دیگری داشتن، از سر بی‌اعتنایی تمام روزها خور خوردن. امروز اینو احساس خسارت میکنن، همین چیزی که ما در آخرت میبینیم. خدای متعال در ختم سوره مبارکه زمر دو تا گروه رو داره به انسان معرفی میکنه، میگه فردای قیامت دو تا گروه هستن که اینها همه ذهن و حواس مردم جمع به اونهاست. یک عده کسانی هستن که وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمر، یک عده میرن طرف بهشت، و یک عده هم هستن که اینها رو میکشانن طرف جهنم، به زور اینا رو دارن وارد جهنم میکنن. خب یک عده که بهشتی میشن خوشحالن دیگه، بله، چقدر زیبا در سوره مبارکه حاقه خدا حال و روز اونها رو آمده توصیف کرده، تا کارنامه عمل کرده خور به دست راست خو میبینه، میبینه و میگیره خوشحال میشه. ای که کارنامه آدم رو به دست راستی بدن، دست راست نماد برکت دیگه، نه؟ بله. نماد خوشی یمنیه، یعنی ای آدم بهشتی شد. تا کارنامه رو به دست راستی اومدن، مردم رو صدا میکنه، اهل محشر رو صدا میکنه، ها امقرأو کتابیه، بیاین کتاب اعمال مر ببینین. من میفهمیدم که حساب و کتابی هست، من میفهمیدم که باید کارهای خیر انجام داد و میدانستم که باید از کارهای بد اجتناب کرد. انی ظننت انی ملاق حسابیه، میفهمیدم حساب و کتابی هست، این پاداشهای الهی رو باور داشتم. بله. با تمام خوشحالی و شعف مردم رو صدا میزنه و میگه بیایم کارنامه مرنا کنیم، تمام نمرام قبول، هر چه هست نمرات مورد پذیرش و قبولی حضرت حق هست.
در مقابل این گروه یک طیف دیگری هم هستن اصحاب شمال، کونا کارنامه اینا رو به دست چپ نامدن، نگون بختن، بدبختن. تا کارنامه به دستی میرسه میگی یا لیتها کانت القاضیه، ای کاش ما دوره بمرم، ای کاش میمردم، ولم ادر ما حسابیه، ای کارنامه رو کاش اصلا نمیدیدم، ای کاش حساب و کتابی نمیبود، ما در دنیا اهل کار نبودم. بر ما گفته بودن که ناز پرورده تنه ام نبرد راه به دوست، عاشقی شیوه گرندان بلاکش باشد، اما ما هیچ بلاکشی در زندگی ما نبود. ما به جای این که بلاکش باشیم خوشگذران بودیم، به جای این که دستورات الهی رو انجام بدیم متاسفانه نسبت به اونها دهنکجی کردیم و امروز احساس میکنم که اهل خسران و خسارت هست. گاه در قرآن میگه فعتنفو بذن بهیم، اینو خود اینا میان اعتراف میکنن در پروسه های قضایی. خب یکی از بهترین موارد اینه که خود اون مجرم بیای اعتراف کنه، اقرار کنه، بگه من این خطا رو کردم، دست قاضی خیلی باز میشه دیگه. قرآن میگه اینا خود اینا اعتراف میکنن، فعتنفو بذن بهیم، و بعد از این که اعتراف میکنن میگه فسحق لأصحاب السعیر، وای به حال این کسانی که جهنمی شدن، کسانی که دستورات خدا رو پذیرفتند، روزدار شدند، روزه گرفتند. امروز اینها همون محسنینی هستند که فردای قیامت خدای متعال اجر اونها رو ضایع نمیکنه. و کسانی که میتونستن روزه بگیرن، روزه بر اونها واجب و فرض بود، اما با بی‌اعتنایی تمام از کنار این مقوله گذشتن، اینا فردای قیامت احساس خسران میکنن. بابا طاهر عریان گفت مکن کاری که بر پاسنگت آیو، جهان با این فراخی تنگت آیو، چو فردا نام خانان نام خانند، تو را از نام خواندن ننگت آیو. بسیار سپاسگزار که این بخش هم حسن اختتام بود برای پایان این بخش دوم صحبت ها و جناب عالی و این گفتگو. اجازه بدید یک وقفه بگیریم از اتاق فرمان و یک میان برنامه را همراه با بینندگان تماشا کنیم و باز خدمت شما هستیم ادامه گفتگو. در خدمت شما. بله میبینیم. عید سیام آمد و ماه سیام رفت، لطف تمام آمد و فیض تمام رفت، شب عید فطر و لطف خدا باز تازه شد، گرد غم گناه ز جان عوام رفت. حلول ماه عید و شادی مسلمین است، پایان ماه روزه برای صائمین است، نشاط و افتخار و شادی و سربلندی از محک الهی برای مؤمنین است. عید فطر است و دلم غرق تماشاست، عید فطر است و دلم غرق تماشاست، یاد آن ماه عزیزی که به حق اوج تمناست. سائل درگه عشقم که امید است بران، هرچه طالب شوم از او همان لحظه مهیاست. رمضان سایه مهر از سر ما می گیرد، بال رفعت که فرو داشت فرا می گیرد، چون نگیرد دلم از رفتن ماه شب قدر، که خدا سایه مهر از سر ما می گیرد. مثبت 964-780-255-4013 پول ارتباطی تلویزیون جهانی هادی بخش فارسی دری با شما بینندگان و گرامیان عزیز هست. ما مشتاق هستیم که هر نوع نقد و نظر و پیشنهاد درباره برنامه‌های ما دارین از این طریق تلگرام و واتساپ
با ما در میان بگذارید و سپاسگزار هستیم از شمایی که از همین طریق بارها با ما پیام گذاشتید، تماس گرفتید، تشکر کردید، سوالهایتون رو مطرح کردید و قطعا بخش زیادی از شما خوبان پاسخ این سوالهایتون یا به صورت خصوصی دریافت کردین یا از طریق برنامه هایی که برای پاسخگویی به پاسخ سوالهای شرعی شما تدارک دیده شده. امید این همراهی برای ما بسیار بسیار ارزشمند هست. بله امروز روزی عید هست، دید و بازدید هست. عرض کردم که نماز عید خواندین، فطریه دادین، انشاءالله قبول باشه. گفتم فطریه، بله بعد از یک ماه روزداری وقتی که این ماه به پایان میرسه ما باید فطریه بدیم، یعنی اینکه باید دستگیر همدیگر باشیم. و در جامعه ما متاسفانه بر اثر اوضاع سیاسی که سالهای سال گریبانگیری ما و شما هست، بخش بزرگ از مردم ما و شما متاسفانه از نظر اقتصادی در تنگنا هستند، زندگیشان مشکل داره و اینا نیازمند کمک هستند، مخصوصا هموطنایی که در خارج هستند، در کشورهای دیگه هستند. اینا یک سنت خوبی که هست سعی میکنه در داخل افغانستان او قوم خیشه که هستن و نیازمند هستن اونا رو اولویت قائل میشه، به اونا فطریه خود میفرسته و کمک میکنه. قبول باشه انشالله این نظرها. و یک نکته ای که فراموش نشه بعد از عید فطر، همون قسمی که روزداری با ما یادآوری میکنه که بعد از رمضان هم باید ما بنده خوبی باشیم، در قسمت کمک و دستگیری از فقرا هم باید در طول سال به فکر همدیگر باشیم، به فکر نیازمندان باشیم. بله برمیگردم خدمت کارشناس محترم جناب استاد روحانی. یک حدیثی رو شما یک اشاره کردیم که در اون بر اساس اون حدیث مقایسه شده، شبهات های ذکر شده بین عید فطر و بحث رستاخیز و میعاد. همین حدیث رو اگر برای ما تکمیل بفرمایید. بله عرض کردم که مقارنه و مقایسه شده است بین عید فطر و همچنین اون قیامت و رستاخیز بله. بزرگ، از جمله که عده به جزای خیر میرسن، عده هم گرفتار شر میشن، کما اینکه در دنیا هم میبینیم عده‌ای به ثواب میرسن و عده‌ای هم احساس خسران و زیان میکنن. بله. در ادامه روایت میفرماید وقتی که انسان از خانه های خود میای بیرون میره بره ادا نماز عید طرف مصلا، میگن این خارج شدن از خانه و رفتن به سوی نماز باید انسان رو به یاد اون لحظه و حالتی بندازه که از دل قبر انسان میای بیرون، و زمانی که قبرها شکافته میشه و اذا القبور بعثرت، در واقع همون رستاخ شروع رستاخیز بله. ابتدای رستاخیز میگن شما به اون حالت بندازه و ای که دارن میرین به یاد اون رستاخیز هم باشین. از خانه که خارج میشیم بدون که از این خانه قبر هم یک زمان انسان بیرون میایه. ای رو اومدن تذکر دادن و بعد فرمودن اون زمانی که در صفهای نماز ایستاده در پیشگاه حضرت حق، بله. باز این ایستادن در مقابل خدای متعال در حالت نماز باید انسان رو به یاد این بندازه که خب باز در قیامت حسابی هم هست و ما در موقفهای متعددی که در مقابل ما هست باید در پیشگاه الهی بیستیم و مورد حساب رسی کنیم و مؤاخذه میشه انسان. خود حساب و کتاب کردن خیلی سخته. اصل دین یعنی همین حساب و کتاب کردن. یک زمان هارون الرشید لعنت الله علیه یک نامه به امام کاظم علیه السلام نوشت و از حضرت خواست که دین رو برین رو تعریف کنه. امام فرمودن که دین به معنای اینه که انسان حساب و کتاب رو بفهمه. چرا؟ چون اصل دین به معنای حساب و کتاب است. در تفاسیر هم میگم مالک یوم الدین، ای که خدا مالک یوم الدین است یعنی مالک روز جزا است. روز جزا. حساب و کتاب هم در جزا بله. دیده میشه. یکی از معانی دین همین جزا و حساب و جزا هست. بله. خب حالا این حساب و کتابی که به ما وعده داده شده است، به ما گفتن فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. چی کار بد چی کار خیر، انسان به هر اندازه که انجام بده خدای متعال او کار رو فردای قیامت حاضر میکنه برای انسان، چی خوب باشه چی بد باشه. لقمان به فرزند خود که نصیحت میکنه میگه عزیز پدر
اگر عملی که تو انجام میدی به اندازه یک دانه خردل باشه، دانه خردل یعنی از ارزن هم که ما شما بگیم کوچکتر باشه، خوبتر باشه. میگه انها انتقو مثقال حبت من خردل فتکن فی سخرتن، به دل سخراهای سنگی باشه. او فی السماوات، یا در آسمانهای بزرگ و پهناور الهی این دانه عمل تو مخفی شده باشه. او فی الارض، در لایه‌های زیرین زمین جای گرفته باشه. بدان، یقین کن که یأتی به الله، خدا او را حاضر میکنه. یأتی به الله یعنی او را حاضر همون میکنه، عمل انسان رو خدای متعال حاضر میکنه، و وقتی که حاضر بشه انسان نسبت به اون عمل باید مورد محاسبه قرار بگیره. در قرآن هست ادهی رو که در محشر میبرند، از محشر ماین عبور کنند، برین و گفته میشه اینها رو نگه دارید، وقفوهم، اینا رو استاد کنن. خب چرا؟ مگه انهم مسئولون، اینا باید مورد سوال قرار بگیرن، باید حساب کتاب بشه. عملی که داشتن به چی شکل بوده، مالی که به دست آوردن به چه شیوهی بوده. ما در روایت داریم امام صادق علیه السلام میفرمایند به انسان اجازه نمیدن فردای قیامت قدم از قدم برداره، حتی یسأل عن اربع، مگه که چهار تا سوال از او میپرسن و ما باید جواب درست بدیم، جواب عقلایی بدیم، جواب که خدا بپذیره. از عمر انسان سوال میکنن که این عمر خود کجا خرج کردی، از گل عمر و قله عمر که دوران جوانی هست سوال میکنن که این جوانی خود کجا آمدی تو خرج کردی. بله. از مال انسان میپرسند که از چه مسیری به دست آوردی و همچنین در چه مسیری این پول خور خرج کردی. اینکه شما اشاره بسیار بجا و زیبایی داشتین نسبت به زکات فطریه، ما روزداری کردیم، اگر بخواهیم روزه ما مهر تأیید بخوره باید همین زکات فطری خور بدیم. و دین ما هم مدام ما رو یک تربیت متعادل خواسته، تنها نخواسته همه جانبه، بله، نخواسته که ما فقط قرآن بخونم، نخواسته که تنها نماز بخونم، نخواسته که تنها روزه بگیرم. گفته الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة، هر دو تا باید باشه. روزه دار هستیم و در کنار او قد افلحه، بله، من زکاها، یا قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربه فصلا، سوریه که در نماز عید مستحبه، بله، همین نماز رو عزیزان امروز خوندن. بله. خب این همین مسئله رو میای مد نظر میگیره. خب اینها همه و همه باید هنگامی که انسان در پیشگاه الهی میسته مورد مؤاخذه قرار میگیره هست. لذا میگن امروز که تو رفتی به نماز ایستادی در پیشگاه حضرت حق، بیاد تو باشه که فردای قیامتی هم خواهد آمد و فردای قیامت خدا از تو سوال میکنه. فردای قیامت از تو خدای متعال میپرسه نسبت به تمام نعمتهایی که به تو داده. ثم لتسألن یومئذین عن النعیم، عن النعیم، از اون نعمتهای بزرگی که خدا به تو داده انسان مورد محاسبه قرار میگیره. و آخرین، بله بفرمایید، ببخشید، و آخرین فقره‌ای که در این روایت هست اینه که میفهمن خب بعد از این که نماز رو تمام کردید دیگه باز دوباره برمیگردیم به سوی منزلها. میگن این رو هم به یاد شما باشه که بعد از این که نماز اقامه شد شما برمیگردید به سوی منزل خود، به خانه های خود برمیگردید. میگن حساب و کتاب هم که تمام میشه، خب باز دو تا مسیر مقابل انسان ها هست. یک عده میرن میشن بهشتی، اینا رو هدایت میدن به سوی بهشت. بله. و یک عده هم متاسفانه جایگاه اینا ما سلککم فی سقر، جهنم است، قهر و غضب الهیه. همه اینها ای رو داره به انسان تذکر میده که کار نکنه که فردای قیامت پیش خدا که ایستاد شرمگین باشه، کار نکنه که او رو جز اصحاب شمال و دوزخیان و اهل آتش و اهل نار قرار بده. بسیار سپاسگزار هستیم جناب استاد روحانی، استفاده کردیم از صحبت های شما و احادیثی که در لابلای صحبت ها شنیدیم، واقعا برای ما درس است، درس زندگی هست. نگاه ما را به
پدیده های زندگی ما از جمله عید عوض میکنه. انشالله که این عید، عید بازگشت و عید بندگی برای ما و همه بینندگان و جناب عالی باشه. از شما هم سپاسگزار هستیم که با حوصله‌مندی تا پایان این برنامه رو همراهی کردین. بار دیگه عید شما ان شاء الله مبارک باشه و ان شاء الله تا رمضان دیگر اون توشه و اون بار معنوی که از رمضان برداشتیم خدا توفیق بده که با خودمون داشته باشیم، نورانیتی که به برکت روزداری و شب زنده داری در سحرهای ماه رمضان برای ما حاصل شده، خداوند از خداوند می‌خوایم که او را از ما نگیره و توشه راه ما باشه تا رمضانی دیگه. همراه با کارشناس محترم جناب حجت الاسلام والمسلمین روحانی برای شما شب خوب و خوش را آرزو میکنم. شما را به خداوند متعال میسپارم. الله پاک یار و نگهدارتان باشه.